वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा ساکت. سعی نکن زرنگ بازی در بیاری، فهمیدی؟ دنی برو تو. بشین. ساکت. دنی کجاست؟ یعنی چی آقا؟ شما چی کار میکنین؟ دارم میپرسم از دنی کجاست؟ تو دختر منو از راه بدر کردی نه؟ الان کجا پنهونش کردی؟ بهم بگو. هنی شما دارید چی کار میکنید؟ خاله انی پیش من نیست. مگه جایی رفته؟ حالا که حرف مفتزان تو خیلی هم خوب میدونی که انی کجاست. بگو بهم بگو انی کجاست. ببینم شما چجوری میتونید به من تهمت بزنید. باشه این خوبه، یعنی چون پول دارین میتونین اینجوری به خونه یکی حمله کنین ها؟ آقای پلیس شما حکم دادگاه دارید که خونمو بگردین؟ حکم دادگاهم برات میارم، برید بگردید. ببینی شما کار خوبی نمی کنی. من میرم جلوی رسانه ها. ببینم تو داری منو تهدید میکنی ها؟ حافظ فعلا بشین. بگو انی کجاست. حرف بزن دارم ازت میپرسم. بگو خواهر من کجاست. آقا اینجا که هیچکی لطفاً بهم بگو کجاست. خدا لعنتت کنه بهم بگو دخترم کجاست. خاله من نمیدونم اون کجاست. لطفا شما به حرفم اعتماد کنید. بشین. من این گلو برای شما آوردم.
تو کارت چیه؟ مگه مامان بهتون نگفته بود که ویزای دبی برام اومده؟ اما هرچی شما بگین من همون کارو میکنم. میدونین من طرفدار پر و پا قرصتونم. من که حتی هنوزم باورم نمیشه شما واسه ازدواج با من بله رو گفتین. من نمیخوام باهات ازدواج کنم. عمه لطفا گریه نکنی. من مطمئنم اینی پیدا میشه. چطور گریه نکنم؟ اینی اگه پیش ویکی نیست پس کجاست؟ مسئله دقیقا همینجاست. اما ممکنه ویکی دروغ گفته باشه. آخه چرا باید دروغ بگه؟ منم دقیقا همین رو نمیفهمم. اگه خدای نگرده دخترم چیزیش بشه چی؟ لطفا نگران نباشی. اون هیچیش نمیشه. ما اونو پیداش میکنیم. هیچیش نمیشه. من قول میدم. نمیدونم علی، ولی دلم خیلی شور میزنه. نمیدونم دخترم تو چه وضعیه الان. لطفاً به درگاه خدا دعا کنی. به خدا اعتماد داشته باشی. همه نی رو پیدا میکنیم و همین که هیچ چیش نمیشه. انشالله. انشالله. علی، تو خانومت هم پیداش نیست. نکنه همش زیر سر اون باشه. آخه چرا؟ از من اشتباهی سر زده؟ من نمیخوام با هیچ کس ازدواج کنم. و اگه هم ازدواج کنم چند تا شرط دارم. من هر شرطی که بگین قبول میکنم. اول شرطامو بشنو. مینا جون من عاشقت شدم. عاشقا از هیچی نمیترسن میدونی که. خوبه. پس اولین شرطم اینه که تو هیچ حق و حقوق شوهری بر من نداری. من هر وقت بخوام هر جایی بخوام با هر کسی که بخوام میتونم برم. شرط دوم اینه که تو هر کاریو میکنی که من بهت میگم. و سومین و مهمترین شرط، من هر وقتی که بخوام تو منو طلاق میدی. شما چی دارین میگین؟ یعنی چی؟ من همونیو میگم که تو میشنوی. اگه قبول داری که خوبه، وگرنه میتونی بری. الو. بله جناب سرگرد. اما جناب سرگرد من اون آدم رو میشناسم. اون خیلی آدم زرنگیه و شک ندارم که دخترم من پیش اونه. شما خیلی به اون باید حواستون باشه و تعقیبش کنید. ممنونم. خدا نگهدار. اینی اگه پیش ویکی نیست پس کجاست؟ و همینطور حسنا اون کجاست؟ نکنه اون پیش مینا رفته باشه. نه مینا که حتی نمیخواد قیافشم ببینه. پس اینی و حسنا کجا هستن؟ نکنه هر دوشون با همه. نه حسنا و اینی با هم کجا میتونن برن؟ معمای عجیبیه. اصلا نمیتونم حلش کنم. خدایا لطفاً کمکم کن. تو تنها کسی هستی که میتونی کمکم کنی. شوهرت اومده بود، ولی میدونی چیه؟ اون اصلا ذره‌ای هم فکر تو نیست. میدونی فکر کی بود؟ فقط و فقط این.
و تو به خاطر خواهرش جون تو به خطر انداختی؟ وای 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 وای، این همه عصبانیت. من میدونم تو الان دلت میخواد منو خفم کنی، ولی شما دوتا نمیتونین کاری کنین. به هر حال من اومده بودم اینو بگم که به خانوادتون اطمینان دادم که هیچکی اینجا نیست. واسه همین باید همون کاری رو کنین که من بهتون میگم. چی شده خوشگلم؟ گرمت شده؟ آره من میدونم که تو عادت نداری تو اتاق گرم باشی. این چیزها رو باید تحمل کنی. و مامانت چی گفته بود؟ مامان جونت چی گفته بود؟ یه عکاس بیارزش و عادی؟ پایین شهری؟ حالا این عکاس پایین شهری بهشون نشون میده که اون چی کار میتونه بکنه. نکنه واقعا حسن این کاری کرده. نه، اون چطور میتونه همچین کاری کنه؟ ولی آخه اون کجاست؟ از کی باید بپرسم؟ نکنه باید با تمنا حرف بزنم؟ نکنه پیش اون رفته باشه؟ اما حسن چطوری میتونه پیش اون رفته باشه؟ چی کار کنم؟ از کی بپرسم؟ چه میخوای علی؟ چرا هر بار به من سنگ میزنی و رو زخمام نمک میپاشی؟ من نمیخوام باهات حرف بزنم. تمنا اول به حرفم گوش بده. چی میخوای بگی ها؟ همین که تو مقصر نیستی؟ تو مجبور بودی و هزار بهونه دیگه؟ تمنا من میدونم ناخواسته خیلی اذیتت کردم. من نمیخواستم ناراحتت کنم اما چی؟ تمنا حسنا پیداش نیست. من فکر کردم شاید پیش تو اومده. من فکر کردم تو شاید به یاد من افتادی، اما نه خیر، تو به فکر خانومت بودی. من چقدر دیوونم نه؟ به هر حال گوش کن آقا علی، من دختری به اسم حسنا نمیشناسم و دیگه هم به من سنگ نزنی.
نمیتونم جبران کنم. نه من لطفی نکردم، این وظیفه من بود. حالا وقتی این حرفا نیست اون الان میاد. باید زودتر یه راه فرار پیدا کنیم. بشین داره میاد. صرف نزن، هیچی نگو. بیلو تو کجا رفته بودی؟ مامان بهت گفته بودم دیگه. آها خب اون چی گفت؟ هی بیلو من دارم ازت میپرسم اون چی گفت؟ چیزی نگفت. برام غذا بیار. غذا؟ اون تو رستوران دعوتت کرد بعد بهت غذا نداد؟ مامان اگه نمیخوای غذا بدی نده. ولش کن، من میرم بیرون میخورم. من رفتم. وا بیلو پسر این چه شده؟ ممکنه اوضاع اونطوری که انتظارشو داشته پیش نرفته باشه. اینم باید همیشه خدا یه چیزی بپرونه. بیلو چه شده بود؟ آقا وقتی من شما دوتا رو میبینم خیلی دلم میسوزه. فقط همین یه شبه. فردا یکی میاد شما رو میبره. حالا چرا اینجوری هم دیگه رو نگاه میکنی؟ من باید مهمون نوازی شما دوتا رو بکنم؟ بی خیال. بیا این غذا رو بخور. حالا حتما فکر میکنی چطوری غذا بخورم؟ ولی من هستم نه؟ من غذا دهنت میذارم. ماما لطفاً تن به دقیقه به من زنگ نزنی. آره دارم میام خونه. خیلی دلم شور میزنه. خیلی بیقرارم. این هوا رو ببین. چقدر هوا خرابه. عمه لطفاً بیشتر از این ناراحت نباشین، اینجوری مریض میشی. علی تو نمیتونی بفهمی چی داره تو دلم میگذره. بریم فکر کنم بارون شدید بباره. بیاین اینجا بشینی. حسنا تو؟ دختر من کجاست؟ بگو بهم. دختر منو کجا بردی قایم کردی ها؟ عمه آروم باش. انی
خدا کجا رفته بودی؟ مامان تو خوبی؟ دیدی علی؟ من گفته بودم که این زن دختر منو دزدیده. گفته بودم. شما یه بار به حرفم تو گوش یکی بدید. حرفشو فهمیدی؟ علی این دیگه نمیتونه تو این خونه بمونه. فهمیدی؟ اینو از اینجا بیرون بنداز. همین الان. نه مامان، شما دارین اشتباه میکنین. حسنا جون منو نجات داد. من این لطفشو تمام عمرمم نمیتونم جبران کنم. تو چی داری میگی؟ راست میگم. اون ویکی یه آدم عوضی از آب در اومد. حسنا جون منو نجات داد. من معذرت میخوام مامان. معذرت میخوام مامان. معذرت میخوام. تو قبل از اینکه کاری کنی نمیتونستی به من بگی ها؟ تو خودتو چی فرض کردی ها؟ که اینقدر ریسک بزرگی کردی؟ اینقدر بزرگ؟ خدایی نکرده شما دوتا اگه چیزیتون میشد من چه جوابی داشتم بدم؟ بگو دیگه. من دارم ازت سوال میپرسم. این چیه؟ چیزی نشده. هیچی نیست. علی شما نگران نباشین. بیا بریم، باید بریم پیش دکتر. نه من خوبم. تو خوب نیستی. علی جایی نگرانی نیست. باور کن من خوبم. علی داری چی کار میکنی؟ علی من گفتم که خودم یه کاریش میکنم. باور کن چیزی نشده. من واقعا معذرت میخوام. من زیاده روی کردم نه؟ تو به خاطر خانواده من لطف بزرگی کردی. امیدوارم بتونم جبران کنم. شما چرا این حرفا میزنی؟ من برای هیچ کس لطفی نکردم. این وظیفه من بود. مامان من معذرت میخوام. من اشتباه بزرگی کردم. معذرت میخوام مامان. من به حرفت گوش نکردم. واسه همین این اتفاق برام افتاد. بس دیگه عزیز دلم. چرا این همه گریه کردی؟ خودتو هلاک میکنی. ببین الان خدا رو شکر کن که اینجایی پیش خودمی. جات امنه. عزیز دلم بس دیگه. مامان اون عوضی منو بدجوری فریب داد. خیلی کتکم زد. عزیزم تو نگران نباش دخترم. به این راحتی ها ولش نمی کنم. مامان عزیز دلم اگه حسنا نیومده بود اونجا من الان پیشتون نبودم. اون خیلی خوبه مامان. خیلی خوبه. باشه عزیزم تو فعلا استراحت کن. عزیزم آروم باش. تلاش کن بخوابی عزیزم.
من میدونم که به انی خیلی کمک کردی و اینو هم میدونم چرا کمک کردی. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ حسنا، تو نه به ما نسبتی داری نه تعلق خاطری. پس چرا این کارو کردی؟ اگه با این فکر این کارو کردی که من میذارم تو این خونه بمونی و به عنوان همسر علی قبولت میکنم، باید بگم که برات سوء تفاهم بزرگی پیش اومده. این اتفاق هیچ وقت نمیفته. تو با این کار میتونی علی و انی رو تحت تاثیر قرار بدی، اما منو نه. من این کارو به خاطر تحت تاثیر قرار دادن کسی نکردم. فقط به این خاطر انجام دادم که وظیفه‌ام بود. وظیفه؟ چه وظیفه ای؟ من دخترایی مثل تو رو خیلی خوب میشناسم. و در ضمن قبل از اینکه توی ذهنت رویا پردازی کنی این حرفو به یاد داشته باش. من نمیذارم تو به اون رویاهات برسی عزیزم. یه چیز دیگه، از علی و دختر من دور بمون لطفا، اگه میخوای تو این خونه بمونی. فهمیدی؟ میدونم آقا، ولی ما در این مورد با هم حرف زدیم. آره، من مدارکو براتون فرستادم. باشه، درسته. بعدم میبینیم حرف میزنیم. خداحافظ. مامان، شما اصلا حواستون به خودتون نیست نه؟ من چیزیم نشده، من خوبم. شما که تب داری. چیزیم نیست. تو به من بگو این پسره رو دیدی؟ آره، من تصمیم گرفتم باش ازدواج کنم. حتی من تاریخم بهش گفتم. تو داری چی کار میکنی مینا؟ اون پسر لیاقت تو رو نداره. آخه ببین دخترم، تو این همه خوشگلی، جوونی، تو یه خواستگار خیلی خوب میتونی پیدا کنی. چرا نمیفهمی؟ مامان، صورت هر چقدرم خوشگل باشه، مهمترین چیز تقدیر و سرنوشت آدم. آخه چرا تو باید تاوان خیانت اونو بدی؟ تو تقدیرم هرچی باشه به من میرسه. شما نگران نباشین. چرا نگران نباشم؟ من مادرت هستم. به هر حال شما به زنده‌ای شمیم زنگ بزنین و بهش تاریخ 10 ماه دیگر آخه چرا به این زودی؟ چرا میخوای با این عجله ازدواج کنی؟ مامان، این ازدواج اجبار نیست و واسه اجبار زمان نیاز نیست. این بیلو، این پسره چطوری اومد تو زندگیش؟ احمق. آفرین. ببینم تو چجوری فهمیدی من دلم چای میخواد. ممنونم. امشب بریم بیرون؟ بیرون؟ چرا؟ برای شام. چه نیازیه بیرون شام بخوریم؟ تو خونه یه عالمه غذا درست کردن. میدونم اون روز خیلی بد رفتار کردم، ولی لطفاً فراموش کن. من میرم بیرون. لباستو عوض کن و زود بیا. بیرون منتظر.
ممنون که با هم اومدی. دارین منو شرمنده میکنین. نه حسنا، من شرمنده تو هم. رفتار من اصلا خوب نبود. من واقعا معذرت میخوام حسنا. منو ببخش به خاطر رفتارم. واقعا ببخش. میتونم دلیل تغییر رفتارتون رو بدونم؟ نکنه دارین لطفمو جبران میکنین. تو چرا اینقدر بدبین شدی؟ ببین من ازت ممنونم، خیلی هم ازت ممنونم، خیلی هم زیاد. اما الان به خاطر لطف تو باهات بیرون نیومدم. حسنا، بله. اگه ما دوتا کنارم زندگی میکنیم پس چرا به این رابطه‌مون یه اسمی ندیم؟ ما دوست هم باشیم؟ نه، ما نمیتونیم دوست باشیم. چرا؟ همین. چون آدما با هم سطح خودشون باید دوستی کنن، نه؟ و شما آدمای بزرگ فقط به آدم حس کم بودن میدین. ببینم میتونم بپرسم این آدمای بزرگ کیا هستن؟ شمایین. پولدار که هستین، خونه بزرگ دارین. با داشتن خونه بزرگ کسی بزرگ نمیشه. بزرگ اونیه که دلش بزرگ باشه، که دل تو هست، حتی از منم بزرگتر. میدونی؟ گاهی دلم میخواد یکی باشه که بتونم همامو بهش بگم، یکی باشه که همه حرفامو گوش بده، بتونم راحت باهاش حرف بزنم. اما من کسی رو ندارم. من بهتون گوش میدم، همیشه. اینا چی هن؟ منظورم اینه که شما لباستون رو عوض کردین؟ آره، چرا؟ مشکلی هست؟ نه خیر، مشکلی نیست. فقط من میخواستم که شما رو تو لباس عروس ببینم. بیلو، تو خیلی خوب میدونی که من این ازدواج رو به خاطر به جا آوردن خواسته های تو نکردم. پس چرا این کارو کردین؟ به خاطر آبرو و غرور شکستم این کارو کردم. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा यार